بچه‌ها سلام، خوش اومدید به چنل من. امیدوارم که حال همتون خیلی خوب باشه. آقا امروز تو این ویدیو میخواستم باهاتون در مورد سرمایه گذاری توی برزیل صحبت بکنم و کلا بهتون بگم سرمایه گذاری‌های مختلف به چه شکله و چه سرمایه گذاری‌های سود بیشتری داره و با هزینه کم شما چه سرمایه گذاری‌هایی میتونید انجام بدید. پس تا آخر حتما این ویدیو رو ببینید و اونو برای دوستاتون یا حالا کسایی که میخوان به این کشور مهاجرت کنن و میخوان اطلاعاتی از این کشور داشته باشن و دنبال یک کشوری برای سرمایه گذاری میگردن بفرستید. سرمایه گذاری توی برزیل میتونه یه فرصت خیلی خوبی برای سرمایه گذارای خارجی و داخلی باشه. از اونجایی که جمعیت برزیل خیلی زیاده و حدود 210 میلیون نفر جمعیت داره و پر از منابع طبیعی مختلفه، میتونه جای خیلی خوبی برای سرمایه گذاری باشه. همچنین آب و هوایی که این کشور داره برای کارهایی مثل کشاورزی و سرمایه گذاری‌های اون مدلی توی مزرعه میتونه خیلی گزینه مناسبی باشه که توی این ویدیو میخوایم به همشون بپردازیم. سرمایه گذاری تو زمینه املاک و خونه یکی از پرسودترین سرمایه گذاری‌ها توی برزیل به حساب میاد. قیمت املاک توی برزیل روز به روز در حال افزایشه و توی شهرهایی مثل سائوپائولو، ریو این روند روز به روز داره زیادتر میشه و تقاضا برای داشتن خونه و حالا اجاره کردن خیلی روز به روز داره زیادتر میشه و خرید و فروش املاک توی این شهرها که تقاضای خیلی بالایی داره میتونه سود خیلی خوبی براتون داشته باشه. همینطور شما میتونید خونه‌هایی رو بخرید و اونا رو اجاره بدید به توریستا، چون اینجا شهرهاییه که توریست خیلی زیاد میره و میاد و اینم میتونه سود خیلی خوبی براتون داشته باشه. و در طول زمان امکان کسب درآمد از این خونه ها روز به روز میتونه افزایش داشته باشه. و من خودم طی مسافرتی که به ریو داشتم با این مسئله روبرو شدم که شما اصلا نمیتونید خونه‌ای برای اجاره کردن پیدا بکنید. اینقدر که توریست به این شهرها زیاد میره و میاد، واسه همین هم خونه خیلی کمه برای اجاره کردن و همیشه مرتب در حال پر شدن و خالی شدنه. و اینکه قیمتش هم یه چالش دیگه ایه که قیمتاش حالا مختلفه و تو فصلهای مختلف قیمتاش خیلی بالا و پایین میشه. مثلا تو فصلهایی که کارناوال هست و برنامه‌های مختلفی توی این شهرها وجود داره، قیمت خونه‌ها برای اجاره به شدت بالاست. واسه همین یه سرمایه گذاریه که شما میتونید این خونه‌ها رو بگیرید و حالا تو فصلهایی که توریست زیاد میره و میاد ازش پول خیلی خوبی بتونید در بیارید. و همینطور یه سرمایه گذاریه که همیشه استیبله و خیلی بازار و شرایط اقتصادی و نوسانات و اینا توش تأثیری نداره. همینطور خرید و فروش زمینهای کشاورزی برای اینکه توی اقتصاد برزیل خیلی تأثیر داره و خیلی مهمه، این هم میتونه یه سرمایه گذاری خیلی سودآوری باشه براتون. یکی از چالش‌هایی که تو زمینه املاک باش مواجهین این که سرمایه زیادی میخواد، مخصوصا تو شهرهایی مثل سائوپائولو، ریو که قیمت یه خونه کوچیک میتونه خیلی زیاد باشه. اما شما میتونید برید شهرهایی که رو به رشد هستن و وضعیت اقتصادی خیلی خوبی دارن، جدا از سائوپائولو و ریو رو انتخاب بکنید، مثل شهرهایی مثل کوریچیبا یا فلوریاناپولیس، و اونجا خونه کوچیکی بگیرین، جایی که حالا رفت آمد زیاده و روی اونا سرمایه گذاری بکنید. چون تو این شهرها هم قیمت‌ها خیلی پایین‌تره و هم اقتصاد رو به رشدی داره و روز به روز در حال پیشرفته. سرمایه گذاری توی کشاورزی یکی از جذابترین و پرسودترین فرصت‌های اقتصادی توی برزیل به حساب میاد. با توجه به وسعت زمینهای کشاورزی و نیاز بازارهای داخلی و خارجی، برزیل یکی از بزرگترین تولید کننده‌های مواد غذایی توی جهان به حساب میاد و محصولاتی مثل سویا و نیشکر و قهوه و گوشت گاو و ذرت یکی از عمده‌ترین محصولاتی که کشور برزیل تولید میکنه و به کل جهان هم صادر میشه. همینطور شما میتونید توی زمیناتون گیاهان دارویی و درمانی پرورش بدین و همونطور که میدونید برزیل یکی از بزرگترین تولید کننده های شامپوهای درمانی و دارویی برای مو هستش و کلا توی تولید لوازم آرایشی و چیزایی که مربوط به کلا لوازم آرایشی هستش رتبه خیلی بالایی داره و شامپوهای درمانی و حالا کراتین مو و چیزایی از این قبیل صادر میکنه به کل جهان. توی برزیل مناطق مختلفی از نظر آب و هوا وجود داره و آب و هوا میتونه توی هر کدوم از این مناطق خیلی متفاوت باشه و هر کدوم مناسب تولید یه محصول خاصی هستش. مثلا مناطق مرکزی غربی برزیل برای تولید سویا و ذرت مناسب هستش و مناطق شمال شرقی برای تولید قهوه و نیشکر. جنوب برزیل هم که خاک حاصلخیزتری داره برای دامپروری و حالا محصولات دامی و کشت گیاهان و سبزیجات خیلی مناسب هستش. قیمت زمین‌های کشاورزی به عوامل مختلفی مثل موقعیت جغرافیاییش بستگی داره. مثلا زمینایی که به شهرها و مراکز خرید و بازارها نزدیک‌تره و مطمئنا قیمت بالاتری داره.
همچنین اندازه زمین و کیفیت خاکی که توی اون زمین وجود داره هم میتونه توی قیمت تاثیر داشته باشه. مثلا زمینایی که خاک حاصلخیزتری دارن و حالا آب و برق و شرایط مختلف دارن و همه چیزشون تکمیل تره، مطمئنا قیمت بالاتری هم داره. برای شروع با سرمایه کم میتونید مزارع خیلی کوچیک‌تر توی جاهای روستایی و حالا جاهایی که از شهر یه مقدار دورتره و از بازارهای محلی دورتره اونجا اجاره بکنید و یا حالا بخرید و کارتون رو استارت بزنید. چون معمولا این زمینا ارزون‌تره و شما میتونید با سرمایه کم استارت کارتون رو بزنید. بعدن که کم کم موفقیتتون بیشتر شد میتونید کارتون رو گسترش بدید. انتخاب نوع محصول بستگی به میزان آب و شرایط اقلیمی داره. اما با سرمایه کم سبزیجات و میوه‌های بومی مثل گواوا و آناناس میتونه گزینه‌های خیلی خوبی براتون باشه. چون هم خیلی سریع رشد میکنه، هم هزینه تولید خیلی بالایی نداره. دامپروری هم مثل پرورش مرغ و بلدرچین میتونه گزینه خوبی باشه برای که میخوان با سرمایه کم استارت بزنن، چون خیلی هزینه زیادی برای شروع کار کردن نداره. مراحلش هم اینجوریه که شما اول زمین رو یا میخرید یا اجاره میکنید تو اون منطقه مورد نظری که پیدا میکنید و مرحله بعدش هم خرید حیوانات دامپروری و خرید بذر برای شروع کارتون هستش. مرحله بعدم تهیه آب و سیستم آبیاری هستش که شما اگه زمینی رو بخرید یا اجاره کنید که مشکل آب داشته باشه و دسترسی به آبش کم باشه، باید یه هزینه‌ای هم برای سیستم آبیاری و این داستاناش کنار بذارید. برای استارت یک سرمایه‌گذاری کم هزینه شما ممکنه که بتونید با مبلغ $5000 تا $15000 یه مزرعه‌ای رو برای شروع حالا دامپروری یا کشاورزی استارت بزنید و کم کم کارتون رو گسترش بدید در صورت موفقیت. توی برزیل بازارهای محصولات کشاورزی و دامپروری بسیار رونق داره و شما که با هزینه کم شروع میکنید راحت میتونید محصولاتتون رو توی این بازارها بفروشید و خیلی راحت باهاتون همکاری میکنن و میتونید توی این زمینه ازشون کمک بگیرید و کارتون رو گسترش بدن. و تعاونی‌های زیادی هم اینجا وجود داره که تو بازاریابی محصولاتتون بهتون کمک میکنن و این باعث میشه که هزینه‌های واسطه‌گری تا مقدار خیلی زیادی کم بشه. و همچنین دولت برزیل هم خیلی شما رو حمایت میکنه و ساپورتتون میکنه با دادن وامای مختلف و کم بهره برای خرید تجهیزات کشاورزی. چون بچه اقتصاد برزیل یه جورایی روی کشاورزی میچرخه و تقاضای این داستان هم برای محصولات ارگانیک و کشاورزی از سمت مردم خیلی بالاست. کشور برزیل به دلیل منابع آبی زیادی که داره یکی از بزرگترین تولید کننده‌های انرژی تجدیدپذیر در جهان به حساب میاد. و توی این بخش هم شما سرمایه‌گذاری‌های زیادی میتونید انجام بدید. مثلا سرمایه‌گذاری در انرژی آبی برای تولید برق و یا سرمایه‌گذاری در انرژی باد و انرژی خورشیدی که به سرعت هم در حال رشد و در حال پیشرفته و دولت برزیل هم خیلی ازشون حمایت میکنه. از مزایاش میشه به پایدار بودن و رشد خیلی خوبی که داره اشاره کرد و معایبش هم اینه که شما یه سرمایه زیادی میخواین برای اینکه بتونید پروژه‌های بزرگ و باش استارت بزنید. در زمینه سرمایه‌گذاری‌های کوچیک شما میتونید کارتون رو با نصب پنل‌های خورشیدی خونگی استارت بزنید و یا حالا مثلا توی بازار سهامشون مشارکت کنید و سهام این شرکت‌هایی که رو به رشد هستن رو با تحقیقاتی که انجام میدید بخرید و یه جورایی غیر مستقیم توی این بازار وارد بشید. برزیل به دلیل جاذبه‌های طبیعی زیادی که توی کشورش داره، مثل سواحل زیبا، مثل جنگل‌های آمازون، مثل فرهنگ‌های مختلفی که اینجا وجود داره، یه مقاصد اصلی برای گردشگران و توریستا هستش و سرمایه‌گذاری هم توی این زمینه میتونه سود خیلی خوبی براتون داشته باشه. مثلا شما میتونید تو شهرهایی مثل ریو، سائوپائولو اقامتگاه‌های خیلی کوچیک تأسیس کنید و کم کم کارتون رو گسترش بدید و در کنارش هم میتونید کارمندای برزیلی با حقوق کم استخدام بکنید و تورهای محلی برگزار کنید یا مثلا رستوران‌های خیلی کوچیک بزنید توی اون مقاصد یا حالا اطراف شهر، چون اینجا شهرهاییه که توریستا خیلی زیاد به اون میان و توریست هم میاد که اونجا پول خرج بکنه و شما با سرمایه کم میتونید یه کارهای اینجوری رو استارت بزنید و کم کم گسترشش بدید وقتی که حالا درآمدتون کم کم بیشتر شد از این صنعت. چون هم رشد خیلی سریع داره، هم به دلیل افزایش روز به روز تعداد گردشگرایی که به این شهرها میان تقاضای خیلی زیادی داره و شما میتونید بخشای مختلف هم توی این اقامتگاهایی که تأسیس میکنید هی گسترش بدید و مثلا بهش رستوران اضافه کنید، مراکز ماساژ اضافه کنید و هی کم کم کارتون رو بیشتر کنید و گسترشش بدید. بازار تکنولوژی و استارتاپ های برزیلی روز به روز در حال رشده و این کشور یکی از بزرگترین اکوسیستم‌های استارتاپی رو تو کل آمریکای جنوبی داره.
و فرصت‌های خیلی زیادی در زمینه تجارت الکترونیک و فناوری‌های آموزشی وجود داره و در طول بلند مدت میتونه براتون خیلی سودآور باشه و پتانسیل خیلی بالایی هم داره. اگه سرمایه خیلی زیادی ندارید میتونید از طریق پلتفرم‌های سرمایه‌گذاری جمعی که بهش کراود فاندینگ میگن برای استارتاپ‌ها مشارکت کنید و اینجوری میتونید به طور غیر مستقیم از طریق صندوق‌های سرمایه‌گذاری توی این حوزه وارد بشید و سرمایه‌گذاری کنید. بچه‌ها توی برزیل بازار ارز دیجیتال در سالهای اخیر رشد خیلی زیادی کرده و افراد زیادی از طریق سرمایه‌گذاری توی این بازارها و خرید ارزهای دیجیتال مثل بیت کوین و اتریوم به سود خیلی بالایی رسیدن. از مزایاش میشه فرصت‌های بازدهی بالا در کوتاه مدت اشاره کرد و همین که شما به بازارهای جهانی هم دسترسی دارید و کلاً این چیز اینترنشنال هستش. اما میشه گفت خب یه جورایی توش ریسک هم وجود داره و نوساناتی هم توش وجود داره و خب نظارت قانونی هم روی این داستان خیلی زیاده. نتیجه گیری این که برای سرمایه گذاری توی هر بخشی باید تحقیقات کاملی انجام بدید و با بازارهای محلی کاملا آشنایی داشته باشید و برای انتخاب بهترین فرصت‌های سرمایه گذاری میتونید با مشاوران مالی و حالا کسایی که اینجا مشاوره میدن تو زمینه کارم مشورت بکنید و همیشه هم سعی کنید سرمایه گذاری‌های متنوعی انجام بدید که ریسکش هم کمتر بشه براتون. قوانین مالیاتی توی برزیل ممکنه کم پیچیده باشه، پس حتما قبلش تحقیق بکنید و سعی کنید که توی این زمینه مشاوره بگیرید. بچه‌ها حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، چون شما با لایک کردنتون باعث میشید که ویدیو بیشتر پیشنهاد داده بشه از طریق یوتیوب و همینطور به منم یه انرژی میدید و باعث میشید که کانال منم بیشتر رشد بکنه. مرسی.